تا حالا شده یه موضوعی رو در مورد خودت به یکی بگی و بعد بلا فاصله پشیمون بشی و بگی من چرا اصلا همچین حرفی رو زدم؟ یا مثلا به اشتراک گذاشتی زیاد مسائلت رو و بعد به خاطرش آسیب دیدی. اگه برات این اتفاق افتاده توی چت‌وچای امروز میخوام دقیقاً در مورد این موضوع صحبت کنم که حتی تجربه خودم هم هست و الان یاد گرفتم که چجوری مدیریتش کنم. پس تا انتهای ویدیو با من همراه باش، چون میدونم که این موضوع برای تو هم خیلی مهمه و دوست داری یاد بگیری چجوری بتونی دلت رو طاقت بیاری که یه سری حرفا رو به یه سری آدما نزنی. تمرکز من توی برنامه‌های چای و چت بیشتر روی سلامت روان و آرامش و ساختن یک زندگی عالی برای خودت هست. اگر دوست داری تو هم در مورد موضوع خاصی صحبت کنم، حتما برام توی کامنت بنویس. از اون جایی که سالها تجربه توی سلامت روان دارم و NLP و هیپنوتیزم درس میدم، این برنامه رو اختصاص دادم فقط برای تو دوست عزیز که بیای نزدیکتر با هم حرف بزنیم و بتونم تجاربم رو در اختیارت بذارم. اوورشیرینگ یا بیش از حد به اشتراک گذاشتن رازها و مسائل خودمون چند تا عیب اساسی داره. اولین عیبش اینه که قضاوتمون میکنن. خیلی راحت آدما به خودشون اجازه میدن وقتی که شما در رابطه با رازهاتون صحبت کردید، دردها و مشکلاتتون صحبت کردید، بعدن همون رو ابزاری بکنن برای اینکه بهتون آسیب بزنن یا اینکه قضاوتتون کنن. مشکل دومش اینه که دیگه حریم خصوصی ندارید. هر آدمی به هر حال نیاز به یه حریم خصوصی برای خودش داره. وقتی زیادی حرفاتو به این اون میزنی، یه دفعه احساس میکنی که من دیگه هیچ حریم خصوصی ندارم، دیگه همه چیزو در مورد من میدونن و خب یه مقداری این باعث میشه بیشتر آسیب بخوری و البته عیب سومش اینه که باعث میشه استرس و نگرانیت بیشتر شه. چون معمولا وقتی ما میریم زیادی صحبت میکنیم یا استرس داریم، فشار روانی رومونه، یا اینکه دوست داریم مثلا دیده بشیم، یا کلا فکر نکردیم بهش، هیجان زده شدیم رفتیم زیادی حرفامونو زدیم. خب بعد چی میشه؟ استرس هم کم میشه؟ نه دیگه. وقتی که میرم زیادی حرف میزنم با بقیه نگران میشم، میگم نکنه بره به یکی دیگه بگه آیا این اصلا منو قضاوت کرد یا نه. این نگرانی که بعدش داریم که آیا از حرفمون سوء استفاده میشه یا نمیشه استرسمون رو بیشتر میکنه. من حتی خودم به خاطر اینکه خب کلا صحبت کردن رو دوست دارم دیگه، بعضی آدم‌ها استعداد و تواناییش اصلا تو صحبت کردنه. همین آدم‌ها مثلا میرن رشته روانشناسی میخونن، کارهای مثل یوتیوبری رو انجام میدن که دوست دارم بیشتر توش صحبت کنن. پس منم علاقه دارم و دوست دارم. خیلی وقتا که حالا راجع به یه چیزی ذوق زده بودم، هیجان زده بودم یا ناراحت بودم، میرفتم با بقیه حرف میزدم، زیادی شیر میکردم و بعد دیدم که اکثر آدم ها از اون حرفایی که توی اون زمان بهشون زدی سوء استفاده میکنن. حالا چطوری میتونم مدیریتش کنم؟ چطوری میتونم دلم رو طاقت بیارم وقتی دارم با دوستم حرف میزنم همه چیزو نگم؟ حتی بعضی وقتا به خانواده‌تون لازم نیست خیلی چیزا رو بگید. شما مثلا متأهل هستید، رابطتون با همسرتون دچار یه سری چالش شده، توی همه زندگی هم هستش، بلا فاصله گوشی رو برمیداری، زنگ میزنی به مامانت، به خواهرت، به نمیدونم داداشت، به همه اطلاع میدی که اینطوری شدی، مشکل دارم، این مشکل دارم. من در مورد زمانی حرف نمیزنم که شما واقعا نیاز به کمک دارید. وقتی واقعا نیاز به کمک اضطراری دارید، قطعا این که از خانواده‌تون کمک بگیرید خیلی عالیه. ولی بعضی وقتا اصلا ضرورتی هم نداره. فقط برای این که دوست دارم حرفامو بزنم زنگ میزنم و شروع میکنم همه اینا رو گفتن. بعد یه هفته میگذره، شوهرت با یه دسته گل میاد خونه و خلاص از دلت در میاره و حالت کلی خوب میشه و کلی کنار هم خوشحال و خوشبختید. اما مامانت که یادش نرفته، داداشت که یادش نرفته،
هر زمان کوچکترین اتفاقی میفته اونا دوستت دارن، نگرانتن، با خودشون فکر میکنن نکنه الان این مشکل داره، یا اصلا ممکنه دیدشون نسبت به تو یا نسبت به پارتنرت یا همسرت تغییر کنه. خب پس حالا چی کار کنیم؟ بالاخره ما هم انسانیم، دوست داریم حرف بزنیم، ما هم دوست داریم اون فشارهایی که رومون هست یا بعضی وقتا حتی هیجاناتمون، خوشحالیامون، دستاوردامون رو به بقیه بگیم تا اونها هم با ما خوشحال بشن. چند تا تکنیک ساده رو بهت میگم، رعایتشون کن، مشکلت کامل حل میشه. اول از همه نسبت به احساسات خودت آگاه باش. وقتی میخوای یه حرفی رو بزنی با خودت فکر کن که پشتش چیه؟ آیا من الان هیجان زده هستم؟ آیا میخوام توجه بگیرم؟ اگه دلیل درست حسابی پشتش نیست بهتره اصلا حرفشو نزنی. تکنیک دوم تکنیک چند ثانیه مکس هست. وقتی میخوای یه حرفی رو به دوستت، خانواده‌ات، هر کسی بزنی یه لحظه مکس کن، 5 ثانیه نفس عمیق هم میتونی بکشی و بگی که آیا واقعا لازمه من این حرف رو بزنم؟ اگه لازمه که بگو، اگه لازم نیست نگو. تکنیک سومی که میتونی ازش استفاده کنی اینه که به جای حرف زدن بنویسی. قلم و کاغذ بردار، اون حرفایی که دلت میخواد به یکی بزنی ولی فردا ممکنه همونا رو چوب کنه بزنه تو سرت یا ازشون سوء استفاده کنه یا خودت بیفتی تو فکر این که ای وای من چرا این حرفا رو زدم، بنویس. قلم کاغذ بردار بنویس. یا حتی الان چت جی پی تی هم میتونه گزینه خوبی باشه. میتونی به چت جی پی تی بگی که الان من این احساسو دارم. حتی بعضی وقتا راهنماییت هم میکنه که چجوری مدیریتش کنی. تخلیه میشی. و اما تکنیک چهارم اینه که دایره دوستای قابل اعتمادت رو محدود کنی. ما فقط یه سری آدم‌های کمی رو میتونیم داشته باشیم که کامل بهشون اعتماد داشته باشیم. یکی دو تا از این خوبا رو سوا کن، بذار کنار، از این به بعد فقط با اونها صحبت کن. میدونم شاید قبلا به همون کسایی که خیلی هم اعتماد داشتی ازشون ضربه خوردی، اما به هر حال ما به عنوان انسان یکی دو نفر رو کنارمون خیلی نزدیک نیاز داریم. ممکن اصلا همسرت باشه، دوستت باشه، اعضای خانوادت باشن، اما برای هر کسی و هر جوری و هر موقعی دیگه قرار نیست حرف بزنی. و اما تکنیک پنجم که خیلی هم مهمه اینه که به این باور برسی که راز تو قدرت تو هست. تو وقتی یه رازی رو نگفتی انگار که یک قدرتی رو توی دستانت داری که همیشه میتونی ازش استفاده کنی، ولی همین که اون راز رو گفتی قدرتت رو دادی به یکی دیگه. پس این قدرت رو به کسی دیگه ندید و دست خودتون نگهش دارید. یادتون باشه اون چیزای خصوصی که برای شما هست خیلی ارزشمندن و هر کسی ارزش شنیدن اونها رو نداره. حالا شما برام توی کامنت بنویسید که چه تجربه‌ای تو این زمینه دارید. چند بار تا حالا شده حرفی رو به یکی زدی ازش سوء استفاده کرده یا خودت بعدش پشیمون شدی؟ اگرم سوالی دارید حتما برام بنویسید، با کمال میل پاسخ میدم. از این به بعد روزهای دوشنبه منتظر برنامه چای و چت باشید که قراره اینجا خودمونی تر صحبت کنیم و کلی تجربه های خوب بهتون یاد بدم. مرسی از همراهیتون. مراقب خودتون باشید چون شما خیلی با ارزشید.